به نام خدا و با عرض سلام خدمت دوستان عزیز، توی این ویدیو میخواییم سن مناسب برای آموزش موسیقی کودک رو بررسی بکنیم. خیلی از والدین دوست دارن فرزندشون موسیقی رو یاد بگیره، اکثرا اونهایی که خودشون به ساز و موسیقی علاقه داشتن ولی متاسفانه فرصتش براشون پیش نیومده. و اولین سوالی که براشون پیش میاد این هست که از چه سنی باید فرزندمون رو به کلاس موسیقی بفرستیم؟ آیا دوره موسیقی کودک الزامی هست، اجباریه، یا اینکه داریم هزینه اضافی برای این کلاس میدیم، یا این تصور رو دارن که باید صبر کنیم بچه‌هامون بزرگ بشن خودشون تصمیم بگیرن چه سازی دوست دارن بزنن که بخوایم هزینه کمتری بدیم و همین که زودتر یاد بگیرن به نتیجه برسن و سوالاتی از این قبیل. پژوهش و تحقیقات زیادی راجع به اهمیت آموزش موسیقی از سنین پایین شده که فعلا موضوع بحث ما نیست. بنده هم یک محقق، پژوهشگر یا دانشمند نیستم. مطالبی که میخوام خدمتتون بگم تنها حاصل تجربه‌ای هست که طی سالیانی که توی زمینه آموزش موسیقی کودک فعالیت داشتم به دست اومده که عیناً و در عمل تا همین لحظه که دارم با شما صحبت میکنم باهاش سر و کار دارم. این مطالب رو خیلی مختصر و مفید خدمتتون میگم به امید اینکه فقط تنها تونسته باشم یه کمک کوچیک به هموطنان عزیز و هنردوستان عزیزم کرده باشم. اول از هر چیز بگم خدمتتون که دوره موسیقی کودک برای بچه‌ها اجباری هست، چون اگه مستقیما بخوایم بچه‌ها رو به کلاس ساز تخصصی بفرستیم براشون خیلی مشکل میشه و احتمال این که به کلی برای همیشه از موسیقی زده بشن زیاد است. به نظر من بهترین سن برای شروع موسیقی، برای شروع دوره عرف، سن 4 سالگی هست. سن 4 سالگی رو به این دلیل خدمتتون میگم که بچه‌ها میتونن سازهایی مثل بلز، فلوت رو بزنن، سازهای عرف رو آشنا بشن، ریتم رو به خوبی یاد بگیرن، نوت‌ها رو یاد بگیرن. متاسفانه خیلی از والدین این تصور غلط رو دارن که بچه اگه به کلاس موسیقی اومد و برگشت خونه حالا آهنگی یاد نگرفته بود، نوتی یاد نگرفته بود یا شعری یاد نگرفته بود پس داره الان پولش رو هدر میده، در صورتی که تنها حضور بچه ها توی کلاس هم بدون هیچ تمرینی توی منزل همین اکتفا میکنه و دارن موسیقی رو یاد میگیرن. قبل از 4 سالگی اگه بخوایم بچه ها رو به کلاس دوره عرف بفرستیم این روند خیلی کنتر پیش میره و ممکنه بچه ها خودشون یکم براشون سخت باشه و همینطور والدین اذیت بشن که میخوان تمرین کنن با بچه ها توی منزل، و اینه که اگه از 4 سالگی شروع بکنیم دیگه این مشکلات کمتر خواهد بود. به تجربه ثابت شده بچه هایی که پدر و مادرشون نوازنده یک ساز هستن و از دوران بعد از تولد صدای موسیقی رو میشنون، ساز رو میبینن، وقتی که به کلاس عرف میان خیلی خیلی موفق تر از بچه هایی هستن که این تجربه رو نداشتن. حالا اگه ما هیچ وقت نوازنده سازی نبودیم و الان هم دوست داریم فرزندمون موسیقی رو به خوبی یاد بگیره، تکلیف چی هست؟ این چند تا مطلب رو من خیلی مختصر و مفید خدمتتون میگم و به نظرم بسیار بسیار مهم هستن که قبل از 4 سالگی که میخوایم بچه ها رو به کلاس موسیقی توی آموزشگاه بفرستیم این کارها رو انجام بدیم. یه کار مهم این هست که برای بچه ها توی خونه موسیقی پخش بکنید، موسیقی هایی که به درد خودشون میخوره، موسیقی های کودکانه باشه. یک مادر وقتی برای فرزندش لالایی میگه همون موسیقی هست و در سنین بالاتر مادرها میتونن برای بچه هاشون شعر بخونن، آهنگ بخونن و همین تأثیر خیلی خوبی توی بچه ها میذاره. اگه قرار برای فرزندتون اسباب بازی تهیه بکنید سعی کنید اسباب بازی هایی تهیه بکنید که مربوط به موسیقی باشن، که اینجور اسباب بازی ها خیلی زیاد هم هستن. امروزه بچه ها گوشی و تبلت رو خیلی دوست دارن. اگر که حالا میدونید که حریف بچه ها نمیشید که گوشی و تبلت رو ازشون بگیرید، میتونید حالا برنامه هایی هم روی گوشی یا تبلت نصب کنید که مربوط به موسیقی باشه. اگر توی دوستان و آشنایان نزدیکانتون کسی رو دارید که نوازنده ساز هست، وقتی که به منزل ایشون میرید از میزبان درخواست بکنید که برای فرزند شما یه قطعه ساده و قابل درک بزنه که کودک شما بتونه از نزدیک ساز رو ببینه، صدا رو بشنوه. اگر خودتون به کنسرت میرید، اگه امکان این هست که بچه ها رو با خودتون ببرید حتما حتما این کار رو بکنید.
اجراهایی هست که اجراهای کودکانه هست، خیلی جا بچه ها رو دعوت میکنن. حتما سعی کنید وقت بذارید برای این کار و بچه ها رو حتما به کنسرت یا اجرا ببرید که از نزدیک بچه ها یک اجرای زنده و با سازهای زنده رو ببینن. توی مهد کودک زیاد پیش میاد که یک شعر، یک آهنگ رو بچه ها باید توی خونه حفظ کنن. سعی کنید این کار رو شما به بهترین نحو انجام بدین، یعنی این که سعی کنید که با بچه ها تمرین بکنید که اون شعر و اون آهنگ دقیقاً مثل اون چیزی که باید باشه، اون چیزی که مربی ازشون خواسته انجام بگیره. نه تنها فقط اون شعر رو دکلمه بکنن، بلکه اون شعر همراه با آهنگ و ریتمش رو بچه ها یاد بگیرن. اگه به مهمونی دعوت شدید، حالا اونجا یک بزن و برقصی هم شاید باشه دیگه، سعی کنید بچه ها رو هم تو این حرکات موزونتون شریک بکنید، چون رقص رابطه داره با ریتم و ریتم هم یک عنصر حیاتی توی موسیقی هست. پس اگه بچه ها بتونن خیلی خوب برقصن، خیلی خوب بدنشون رو با موزیک هماهنگ بکنن، به مرور ریتم توی بدنشون شکل میگیره که خیلی میتونه توی موسیقی بهشون کمک بکنه. سازهای پرکاشن یا سازهای عرف سازهایی هست که توی کلاس موسیقی کودک هم باید حتما با اینا کار بشه. شما میتونید خودتون تهیه بکنید که بچه‌ها توی خونه هم این سازها رو داشته باشن. سعی کنید چند تا بازی موسیقی یاد بگیرید که همراه با حرکت و موزیک باشه که بتونید با بچه‌ها کار بکنید. توی دوره موسیقی کودک بچه‌ها ساز بلز و فلوت ریکوردر رو یاد میگیرن. منتها اگه خودتون وقت این رو داشته باشید، چون سازهای خیلی ساده ای هستن برای بزرگسالا، اگه بتونید خودتون این دوتا ساز رو یاد بگیرین و به بچه ها هم آموزش بدید توی منزل، خیلی کمک میکنه، چون که بچه ها میتونن روی دست شما نگاه بکنن و خودشونم تشویق میشن که بیشتر تمرین بکنن و علاقه بیشتری نشون میدن. این چند تا مورد رو که خدمتتون گفتم خیلی مهم هستن. بعد از این که بچه ها رو به کلاس موسیقی فرستادید، حتما این کارهایی رو که گفتم ادامه بدین. انشاءالله که موفق باشید.